اونجوری که منو برای باباش خواستگاری کرد داشتم به اون میخندیدم. بعدم که یاد بیچارگیش افتادم از اون گریم گرفت متینه. بیچارگی چرا؟ دیشب یه جوری رفتار میکرد که انگار اونه که پدره، یه جورایی مثل پدری که دنبال دارو واسه نجات پسرشه ولی تو جیبش هیچ پولی نداره. بعد داره التماس میکنه که یکی جون پسرشو نجات بده. خب جونشو نجات بده، ثوابم میبری. خدا هم در عوض جون تو رو نجات میده. ولی جون من که در خطر نیست. خودت فکر میکنی که جونت در خطر نیست، وگرنه دقیقاً لب مرگی. یادت باشه هانیه، چیزی که از جون دادن و مردن بدتره اینه که کسی که دوستش داری از زندگیت بره بیرون.